والا حضرت شاهزاده رضا پهلوی، بسیار سپاسگزارم که اینجا با ما هستید. تشکر میکنم که من رو دعوت کردید اینجا هستیم. به جای این اجازه بدید پیش از آغاز تشکر بکنم از بنیاد دفاع از دموکراسی ها و نفتی که بسیار تلاش کردن و همینطور میخواستم از نماینده کنگره آمریکا جو ویلسون تشکر بکنم برای همه کارهایی که کردن و سازماندهی بسیار مهمی که انجام دادن. همونطور که شما اشاره کردید والا حضرت، من به عنوان یک روزنامه‌نگار بسیار فضول هستم و کنجکاو. چقدر شما که شروع کردین یاد بگیرید که ولایت عهد ایران باشین؟ چطوری یادش گرفتید؟ خیلی زود شروع شد. من در واقع تربیت شدم که به مقام پادشاهی برسم از همون سالهای نخست زندگی. وقتی من یک کودک بسیار جوان بودم و یا نوجوان بودم، با سایر هموطنانم، با سایر دانش آموزان مدرسه میرفتم، با مردم دیدار میکردم، ولی همزمان آموزش های ویژه میگرفتم. همینطور می اومدن به من اطلاع میدادن، به من میگفتن در دنیا چه میگذره، در کشور چی میگذره، هم به صورت رسمی هم به صورت غیر رسمی. همینطور سفر میکردم، سفرهای رسمی و غیر رسمی در جای جای ایران. خیلی شما جوان بودین که وقتی اینو شروع کردین، نه؟ وقتی 16-17 ساله بودم دیگه در عمل واقعا فکر کردم که من مقام ولایت عهد هستم. و البته در سال 1978-1979 شما یک مرد جوان بودید وقتی که انقلاب در ایران داشت اتفاق می افتاد. من یک روزنامه‌نگار جوان بودم، تجربه نداشتم ولی بسیار کنجکاو بودم که در دنیا چه میگذره. یادتون میاد وقتی که در 1357 56-57 وقتی داشت در ایران انقلاب اتفاق می افتاد و وقتی که انقلاب شروع شد و اون شورش ها رو در واقع میدیدید دور و براتون، یادتون میاد؟ من در یک شرایط بسیار یکتایی بودم. من بیرون از ایران بودم. من تابستان 1357 ایران رو ترک کردم به خاطر که میخواستم بیام مراسم فارغ التحصیلیم رو انجام بدم و مشغول بودم، داشتم یاد میگرفتم که چطور خلبان باشم و میخواستم گواهی خلبانیم رو در واقع بگیرم و در نتیجه من بسیار مواجه می شدم با تمام اون شعارهایی که علیه حکومت پادشاه پدرم داده می شد در خارج از ایران. خبرها رو نگاه می کردم وقتی که در آمریکا، در تلویزیون ها آمریکا و همینطور در روزنامه ها منتشر می شد، همه رو می خوندم. من یادم هست که روی روزنامه ها می دیدم که تصاویر پدرم همه جا بود و من همه اینها رو رصد می کردم. پدر مادرم خیلی تلاش میکردن که من رو محافظت بکنن و سعی کنن که من تمرکزم روی یادگیری باشه، ولی حتی نگاه کردن به این ماجراها از راه دور و رصد کردنشون آسون نبود. من یادمه که برادر خواهرانم به من میومدن میگفتن، یادم هست خواهرم فرهناز به من میگفتش که از پشت دیوارهای کاخ نیاوران میشنید که مردم شعار الله اکبر میدن و واکنش مردم رو داشت تماشا میکرد. میدونستیم موقع خمینی کی هست و چی میخواست؟ من فکر نمی کنم مردم اصلا میدونستن خمینی کی هست و چی کار میکنه. من فکر میکنم وقتی فهمیدن که بسیار دیر شده بود. مخالفان رژیم پیشین و موافقان رژیم پیشین و حتی دانشگاهیان و اساتید دانشگاه هم نمیدونستن که چه اتفاقی داره میفته. بسیار داستان طولانی هست، شاید یک بار دیگه براتون توضیح بدم برای اینکه بسیار طول میکشه. تمام اون ایده ولایت فقیه بسیار طول کشید تا همه بفهمن منظورش چیه. من یادم هست که او رو در قم می‌دیدم و مردم بسیار براش دست و پا میشکندن، بسیار براش هیجان داشتن. من یادم هست که خبرنگارا میگفتن که این یک رهبر معنوی هست، به ما احترام خواهد گذاشت و هیچ وقت فکر نمی‌کردیم که قرار هست این آدم ماها رو بکشه، کسی رو بکشه.
من رو تصحیح بکنه که اشتباه میکنم. این انقلاب رو پادشاه فقید میتونستن سرکوب بکنن، ولی نمیخواست این کار رو با مردم خودش بکنه. با من موافق هستین؟ البته موافق هستم. بعد از 37 سال پادشاهی بر ایران و وقتی که به اون لحظه تاریخی رسید که اون اتفاقات داشت میافتاد، اون متوجه شد که یا باید سرکوب بکنه یا باید کشور رو داوطلبانه ترک بکنه. Because the very same people who would have shouted, about anything that could have touched the people, today blame him for not having stood firm. بسیاری از اون آدم‌هایی که اون روزها میگفتن که او باید از ایران خارج بشه، شروع کردن به گفتن این که نه نباید میرفت، او نباید جا میزد، نباید میرفت، ولی اون موقع‌ها میخواستن اون رو حتی به قتل برسونن، دنبال سرش بودن. من خاطرم هستش که یکی از آخرین مصاحبه‌هایی که او انجام داد این رو گفتش، ولی فکر می‌کنم سالها طول کشید تا مردم ایران و به ویژه جنزی یا نسل زیر متوجه شدن که او چه بود و چه کرد برای ایران و برای اونها چه کرد و برای ایران و برای چی ایران رو ترک کرد. این همه سال طول کشید که مردم بفهمن که نتیجه یک رژیم مذهبی برای ایران چه هست و تبعیض خواهد آورد. مردم فهمیدن که این همه تبعیضی که رژیم برای مذاهب مختلف میاره، برای گرایش‌های جنسی مختلف میاره، برای ادیان مختلف میاره، سالها طول کشید، ولی امروز مردم فهمیدن نتیجه اون انقلاب چه هست. اون قولی که او داد، خمینی داد که ایران رو به بهشت روی زمین تبدیل میکنه، به جهنم تبدیل شد. رژیم که امروز در تهران هستش از سال 1979 اصلا براشون مهم نیستش، اگه بخوان میکشن، اگه بتونن میکشن، اگر لازم باشه میکشن. و حالا میفهمیم که چقدر این رژیم سرکوبگر هستش. بله، ولی ما میدونیم که مردم ایران اولین باری نیستش که با چنین سرکوبی و با یک همچین رژیم سرکوبگری مقابله میکنن. هیچ کسی به اندازه مثلا استالین در جهان، ما به یاد میاریم که هیچ کسی به اندازه استالین مردم رو نکشت. این رژیم های کشتارگر رو وقتی نگاه میکنیم و نتیجه هاش رو میبینیم، وقتی که نتیجه دفاع مردم و مقابله مردم رو میبینیم که این تلاش و این طبیعت مبارزه برای آزادی به اندازه قوی هست که همه ماها رو با هم متحد میکنه. به ویژه وقتی که میبینیم که مردم در صحبت میکنن. من خاطرم هستش که وقتی یک سخنرانی داشتم، مردم مختلفی بودن که در اون سالن بودن از ونزوئلا تا کوبا و صحبت میکردن از تمام تجربه‌های مشترکشون و میگفتن که یک چیزی در بین ما مشترک هست که ماها رو متحد میکنه، که ما میمونیم، ما مبارزه میکنیم، ما ناامید نمیشیم، ما خودکشی نمیکنیم. و برای همین هست که ما اینجا هستیم امروز. برای همین هست که حمایت حداکثری برای مردم مهم هستش. به خاطر اینکه ما به هر حال با این رژیم می جنگیم. من همیشه به هموطنانم میگم که ما به هیچ کسی نباید تکیه بکنیم به جز خودمون برای اینکه موفق بشیم. ولی اگر که ما حمایت داشته باشیم از جاهای مختلف دنیا، خب بهتر خواهد بود سنگ اندازی نشه. در سال 2022 یک انقلابی در ایران رخ داد که میتونست باعث سرنگونی رژیم بشه. به نظر شما موج بعدی تظاهرات و اعتراضات در ایران چطوری باید حمایت بشه که موفق‌تر باشه و باعث سرنگونی رژیم بشه؟ و اگر قرار باشه از دولت آمریکا شما چیزی رو بخواین و کشورهای مختلف اروپایی، اونها چه کاری میتونن بکنن که مردم ایران رو کمک بکنن؟ There's such a thing as the alignment of the planets, if I could put it in that sense. Sometimes you have people inside. بعضی موقع‌ها مردم در داخل کشور چیزی رو میخوان که دنیا آماده نیست براش. بعضی موقع‌ها دنیا یک چیزی رو میخواد که مردم براش آماده نیستن. بنابراین فرق میکنه. ولی در کارزارهای مختلف و به ویژه در مبارزات مدنی و بدون خشونت، البته که شما در
درصد موفقیتتون بیشتر خواهد بود وقتی که حمایت حداکثری داشته باشید. به خاطر اینکه در واقعیت آنچه که در ایران شما دیدید، به ویژه در تظاهرات اخیر، می‌بینیم که یک تظاهرات شروع میشه، تموم میشه، ولی وقتی که تظاهرات بعدی میاد بزرگتر هستش و تظاهرات بعدی زودتر اتفاق میفته و باز بزرگتر هستش. این موج‌ها مثل بهمن میمونن، پشت سر هم دارن اتفاق میافتن. به خاطر اینکه در نتیجه وقتی که دیپلماسی جهانی وجود داشته باشه و این دیپلماسی وجود نداشته باشه که با رژیم برین معامله بکنید و توافق بکنید و گفتگو بکنید و در ضمن بگذارید که راه حل نهایی سقوط این رژیم در دست مردم ایران باشه، این موفق خواهد شد. حمایت حداکثری یعنی این که وقتی که رژیم داره سعی میکنه که وقت کشی بکنه و تا اونجایی که میتونه کش بده و طول بده برای اینکه بتونه زمان بیشتری بخره که حیات داشته باشه، شما باید این رو بفهمید و متوجه بشید و مردم ایران هم این رو متوجه شدن. ما بسیار بسیار نزدیک شدیم به عددهایی که نیاز داریم، درصدی که نیاز داریم از ملت ایران که به خیابان‌ها بیان و تظاهرات بکنن. ما بسیار بسیار نزدیک شدیم به اون لحظه‌ای که جمعیت به اندازه‌ای باشه که رژیم سقوط بکنه. این تظاهرات، موج تظاهرات داره بزرگتر میشه و به هم نزدیکتر میشه و اگر ما اون حمایت اضافی رو داشته باشیم، مردم ایران این امکان رو خواهند داشت که با رژیم تقابل بکنن و مبارزه سرسختانه بکنن. به خاطر اینکه ما می‌خوایم این رژیم به صورت غیر خشونت‌آمیز بیفته. ما فقط در مورد تغییر رژیم صحبت نمی‌کنیم، ما در مورد دوران گذار و بعد از حکومت اسلامی هم صحبت می‌کنیم که بعد از اون چه اتفاقی میفته. ما وقتی که میگیم این مثل یک انفجار کنترل شده میمونه که اتفاق باید بیفته، به خاطر اینکه ما داریم به آیندهش هم فکر میکنیم که چه کسی، چه گروهی، چه دسته، چگونه بیان سر کار. به خاطر اینکه این حمایت حداکثری از جمله باعث ریزش حداکثری هم خواهد شد و این باعث خواهد شد، این ریزش حداکثری باعث خواهد شد که اون نتیجه‌ای رو که ما می‌خوایم در آینده بگیریم بهتر باشه. در طول 50 سال گذشته والاحضرت آنچه که از داخل ایران شنیده میشد این بودش که دنیا باید به رژیم احترام بگذاره، بفهمتشون. به هر حال ایران کشور متفاوتی هستش. من فکر کنم که شما و من هر دو فکر میکنیم که اینها ایده های احمقانه‌ای هستش که هیچ وقت اتفاق نخواهد افتاد و هیچ وقت موثر نخواهد بود. نه خمینی نه خامنه‌ای در دورانشون هیچ کدوم از این اتفاقاتی که ما دوست داریم بیفته، یعنی یک جور تعامل با غرب و احترام به غرب، اتفاق نخواهد افتاد. و در نتیجه آنچه که شما میگید اینه که شاید این حمایت حداکثری و همینطور فشار حداکثری بر رژیم باعث خواهد شد که اتفاقی بیفته که به نفع آمریکا هم باشه. میتونین لطفاً بگین به طور مشخص منظورتون از فشار حداکثری چیه؟ من اجازه بدید من چیزی به شما بگم. شاید خیلی از مردم ندونن که چه اتفاقی داره در این میفته. آنچه که در شبکه‌های اجتماعی ایران داره دیده میشه، تصاویری که داریم میبینین، عمامه ها رو مردم میزنن به سرشون و مردم، جوونا میرن عمامه این ملاها رو میپرونن. دیگه هیچ احترامی برای این رژیم ملاها ندارن. بسیاری از مردم به نقطه‌ای رسیدن که نه تنها این رژیم رو نمیخوان، که حتی این بنیاد مذهبی رو هم نمیپذیرن. رژیم اسلامی باعث شده که اعتقادات مذهبی مردم هم ضعیف بشه. در ایران مردمی دارین که البته مذهبی هستن، ولی حتی اونها هم میفهمن که چرا یک رژیم سکولار حتی برای اونها هم بهتره. حتی خود اونها هم برای سکولاریسم و یک نظامی که مذهب از سیاست درش جدا باشه دارن مبارزه میکنن. به خاطر اینکه میفهمن که سیاست چسبیده به مذهب، یعنی یک ایدئولوژی سیاسی مذهبی، چه بلایی سر مملکت میتونه بیاره.
این تناقض ایران مذهبی و ایران که کشوری هست که مسلمان هست و آنچه که در منطقه داره اتفاق میفته در بین کشور مسلمان بسیار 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 واضح است. مردم ایران بسیار متفاوت هستند. آنچه که مردم ایران میخوان به عنوان مسلمان، به عنوان کشوری که میگن حتی اکثریت مردم مسلمان هستند، بسیار متفاوت است با کشورهای مذهبی و مسلمان دیگه. برای همین هستش که بسیار مهم هست که همه بدونیم که چرا مهم هست که یک رژیم سکولار بسیار اهمیت داره و ما بدون یک رژیم سکولار به دموکراسی نخواهیم رسید. و اگر به روح حقوق بشر نگاه بکنیم و همینطور من شخصا فکر میکنم که مذهب یک مسئله بسیار شخصی هست و ما نباید این اجازه رو به خودمون بدیم که یک نفر دیگر رو بازجویی بکنیم که مذهب چی است یا چی فکر میکنه یا در قلبت داره چی میگذره. ولی حکومت اسلامی در ایران سعی میکنه که به زور مردم رو مجبور بکنه در ذهنشون مذهب رو فرو بکنه و اگر که مذهب دیگه ای دارن یا جور دیگه فکر میکنن علیهشون تبعیض قائل بشه. و وقتی که مثل رژیم فکر نمیکنین، حتی بخشی از این سیستم بسیار بسیار واپسگرا شما نیستید. من فکر می کنم که این آنچه که در طول چند دهه گذشته اتفاق افتاده در واقع یک آموزشی هم بوده. مردم ایران یاد گرفتن و به اینجایی رسیدن که امروز که در واقع یک رژیم سکولار برای همه بهتر هست. ما میدونیم که رژیم اسلامی در ایران اینترنت رو مختل میکنه، ولی اینترنت ابزار بسیار بسیار مهمی برای کنشگران و اکتیویست ها هست برای اینکه با هم بتونن صحبت بکنن و همینطور به اطلاعات آزاد دسترسی داشته باشن و همینطور به اطلاعات از بیرون از ایران دسترسی داشته باشن. بنابراین آزادی دسترسی به اطلاعات بسیار بسیار مهم هست و رژیم اسلامی هر کاری رو که شما فکر بکنید کرده که جلوی چرخش آزاد اطلاعات رو بگیره. در نتیجه آنچه که بسیار مهم هست برای مقابله با آنچه که رژیم داره میکنه اینه که کمک بکنیم به اینکه مردم ارتباط داشته باشن، دسترسی داشته باشن به فیلتر شکن ها، VPN و اینترنت و شبکه‌های اجتماعی. خبرنگاران بتونن در داخل ایران به اینترنت آزاد دسترسی داشته باشن که بتونن با هم ارتباط داشته باشن، با مردم ارتباط داشته باشن و اطلاعات رو به بیرون بفرستن. در نتیجه این بسیار بسیار بخش مهمی از آنچه که هست که ما می‌خوایم. همینطور ابزارهای دیگه هست و همینطور دیدگاه‌های دیگه‌ای که من همیشه در موردش صحبت کردم که ما چطوری میتونیم این کارزارها رو حمایت بکنیم و منابع مالی براش در واقع به اختیار بگیریم. من میفهمم که کشورهای خارجی از جمله ایالات متحده آمریکا کارزارهای مختلفی داشتن برای اینکه بفرستن ارتششون رو، نظامی‌هاشون رو به کشورهای مختلف و همینطور منابع مالی در اختیار گروه‌های مختلف قرار بدن. و دقیقاً به خاطر همین هست که ما گفتیم ما نه پول شما رو می‌خوایم نه ارتش شما رو می‌خوایم، به خاطر اینکه مردم ایران خودشون دارن این مبارزه رو در داخل ایران انجام میدن و من فکر میکنم که به تمام اون پولهای ایران که در کشورهای مختلف حالا بلوکه شده رو میشه آزاد کرد و در اختیار آزادیخواهان قرار داد. ما به پول مالیات دهنده های شما نیاز نداریم، ما به ارتش شما نیاز نداریم. در نتیجه این برخورد من هست با این اتفاق. وقتی میگم حمایت حداکثری منظورم از جمله این هستش. من فکر می‌کنم که این دفعه این طرح حمایت حداکثری متوجه شده سرانجام وقتی ما میگیم حمایت حداکثری از ما بکنید و فشار حداکثری بر رژیم بذارید، منظور چی است؟ ما فکر می‌کنیم که بالاخره دنیا داره میفهمه که وقتی ما صحبت از مبارزه می‌کنیم، وقتی صحبت از تعامل با مردم می‌کنیم و وقتی میگیم با رژیم صحبت نکنید منظورمون چه هستش؟ و وقتی ما میگیم که این رژیم تغییرپذیر نیست، در DNA-اش آنچه که می‌بینید حضور داره، منظور ما چه هست؟ آنچه که دنیا به عنوان حقوق بشر و اصول اولیه حقوق بشر میپذیره رو اتفاقا مردم ایران هم میخوان. اتفاقا مردم ایران دقیقاً دارن برای همون مبارزه میکنن.
ولی تا حالا هیچ کدوم از کشورهای جهان متوجه نشدن که اتفاقاً مهمترین متحد این کشورهای غربی مردم ایران هستند. بالاخره دنیا متوجه شد که رژیم اسلامی از ایران استفاده کرد برای صدور ایدئولوژی مذهبیش به سراسر جهان. تمام اون نیروهای نیابتی که درست کردن، حماس و حزب الله و بقیه مثالهایی که میدونید و همینطور بقیه این گروه ها در سراسر جهان. خمینی خودش گفت خیلی راحت، خیلی شفاف، وقتی که گزارشگر ازش پرسید که وقتی داشت برمیگشت ایران، خمینی وقتی پرسید که چه حسی داری، گفت هیچی. هیچی. And by the way, he explained that maybe in that same interview by saying that patriotism is paganism. و البته خود خمینی هم در یک مصاحبه گفتش که ملیگرایی چیز مزخرفیه در یک مصاحبه. و خودش گفتش که در واقع اسلام گرایی و مسلمان بودن مهمتر از ایرانی بودن هست. نه خودش گفت، خود خمینی گفت. خبرنگاری آزاد، این که خبرنگار برن در داخل ایران و آزادانه کار بکنن، ما میدونیم که برای سالهاست که غیر ممکن است. ولی شما والا حضرت با مردم در تماس هستین و با مردم صحبت میکنین. چی میگن مردم؟ این برای ما توضیح بدین که آنچه که مردم میخوان چی هستش. آیا بالاخره به اون نقطه رسیدن، بالاخره این رژیم رو نمیخوان؟ نظرتون رو ببینید، احساستون رو، برداشتتون رو از آنچه که در ایران اتفاق میفته. زمانی که شما در ایران بودید اصلا شاید لازم نبود که شما یک خبر بفرستین به بیرون از ایران، به خاطر اینکه اطلاع وسیله‌اش وجود نداشت که خبر بفرستین. من خاطرم هست وقتی که کارم رو در قاهره به عنوان یک مبارز سیاسی آغاز کردم، 2-3 ساعت طول می‌کشید یه شماره تلفن رو بتونم بگیرم. ولی حالا رو نگاه کن، تلگرام، اینستاگرام، تمام این شبکه‌های اجتماعی، تمام این دستگاه‌های اطلاع رسانی که وجود داره و برای به ویژه برای خبرنگاران که خبرها رو به بیرون از ایران بفرستن. بله، البته خبرنگارها ممکنه که حکومت اسلامی بهشون اجازه نده به کشور سفر بکنن، ولی شاید نیاز نداشته باشن به ایران سفر بکنن با تمام وسایل اطلاع رسانی که این روزها وجود داره. برای اینکه من خاطرم هست وقتی خبرنگارها به ایران میرفتن، تصاویری که اینها میگرفتن رو مصادره میکردن که یک موقع به بیرون مخابره نکنن، از ایران بیرون نیارن. ولی حالا الان شما با این ابزارهای اطلاعاتی به همه نقاط ایران دسترسی دارید. من دسترسی دارم، من صحبت میکنم، من میبینم که کجاهای ایران چه اتفاقایی داره میفته و چه شرایطی دارن. اگر که مثلا یک تظاهرات یا تجمع هست توسط بازنشستگان یا کسانی که پولشون رو از دست دادن یا فعالان محیط زیست یا تجارت‌های کوچک مجبور شدن که ببندن به خاطر شرایط بسیار بد اقتصادی یا اقتصاد در شرایط بسیاری بدی هست، نه؟ در زمان سال 1357 میتونستین $1 رو به قیمت 7 تومن بخرید. $1 6 و 7 تومن، 7 تومن. الان هر $1 حدود 110,000 تومن داره به فروش میرسه در ایران، کم و بیش. میتونید اصلا واقعا میتونید بفهمید اعتبار ریال ایران چه اتفاقی براش افتاد در زمان اینها. خط فقر به کجا آمد؟ میدونین چرا؟ به خاطر اینکه یه چیزی دیگه خمینی خودش توضیح داد. خمینی برگشت گفت اقتصاد مال خره. اون ایدئولوژی، اون نگاه که اقتصاد مال خره باعث شد که مردم نیازهای ابتداییشون رو نتونن پیدا بکنن، نه به خاطر سوء مدیریت، بلکه البته به خاطر یک سیستم بسیار فاسد. رژیمی که پولش رو میذاره، پول مردم رو میذاره تو جیبش و هر کاری دلش میخواد میکنه. برای همین مردم بسیار عصبانی هستن. بنابراین مبارزه ما فراتر از آزادی، فراتر از حقوق بشره، برای اقتصاد، برای زندگی اقتصاد ما رو داغون کردن، نابود کردن. من واقعا نمیدونم چقدر طول خواهد کشید ما کشورمون رو برگردونیم به شرایطی که بود
به یک شرایط دلخواه. ما واقعا نمیخوام یک نسل دیگه ای داشته باشیم که بهشون بگیم نسل سوخته که این فرصت رو از دست داده باشن و قربانی این سیستم باشن. من خاطرم هست خمینی، خودم شنیدم، آقای خبرنگار میگن، خودم شنیدم که انقلاب اسلامی درباره قیمت هندونه نیستش. یک مسئله دیگه هستش که پرزیدنت ترامپ میگن، اون هم این هستش که رژیم بسیار نزدیک است به اینکه دستیابی پیدا بکنه به تسلیحات هسته‌ای. من فکر میکنم که من خودم میترسم که اگر که این رژیم شروع بکنه به معامله یا دونالد ترامپ بپذیره که با اینا معامله بکنه، همینطور وقت میکشه، همینطور طول میده مثل گذشته که این کارو کرده، یا میرسن به یک توافقی که جلوی دستیابیشون رو به بمب برسونه. ولی خب ما میدونیم که یک گزینه دیگه هم وجود داره. گزینه حمله نظامی هست از که ایالات متحده آمریکا. بارها آقای ترامپ و گزارش‌های خبری شما شنیدیم که این امکان هم وجود داره که تسلیح هسته‌ای ایران از بین ببره. دلیلی وجود داره که ما مدام داریم میگیم که با این رژیم نباید مذاکره کرد، به خاطر اینکه رژیم میخواد وقت بکشه و این رو بارها در دهه‌های گذشته انجام دادن. من همینطور یک ویدیویی دیدم که فکر می‌کنم هوش مصنوعی برای سپاه پاسداران درست کرده بود که دیگو گارسیا رو، یعنی پایگاه آمریکا رو، سپاه پاسداران در خیال خودش بمباران کرده که خیلی خنده‌دار بود. ولی میدونین این خیال نیست، این تفریح نیست، این برای طنز نیستش. اونا اتفاقا دارن پیام مستقیمی میدن که ما اگه بخوایم میتونیم این کارو بکنیم، برنامه‌اش رو داریم که این کار رو انجام بدیم. ما نباید در همون تله همیشگی رژیم اسلامی بیفتیم. شما نمیتونید اصرار بکنید که DNA بنیاد این رژیم رو تغییر بدید. ولی وقتی ما میگیم که اگه ما موفق بشیم که آزادی کشورمون رو آزاد بکنیم، تمام آنچه که این رژیم برای بی‌ثباتی، برای تروریسم، پول دادن به گروه‌های تروریستی، ساختن سلاح‌های کشتار جمعی، تهدید اسرائیل، تمام این کارهایی که رژیم میگه انجام میده رو اگر که آزادی به کشور ما بیاد، ما نخواهیم گذاشت که اتفاق بیفته. اگر یک توافقی صورت بگیره بر سر مسائل هسته‌ای، سوال من اینه که بر مناقشات دیگر چه اتفاقی خواهد افتاد؟ مثلا در مورد گروه‌های تروریستی رژیم، مثلا در مورد بی‌ثباتی، مثلا در مورد نگاه رژیم به اسرائیل. این رژیم یک زبان رو به خوبی میفهمه. ما باید محکم جلوشون وایستیم. همونطوری که مثل زمان گورباچوف هر بار که مقابل این رژیم محکم وایستادید، رژیم عقب نشینی کرده. هر وقت که مقابلشون محکم گفتید نه، اینا مجبور شدن که عقب برن، عقب نشینی بکنن. به خاطر اینکه این کسانی که مقامات ارشد که این تصمیم رو میگیرن، اگر اتفاق بیفته نفر اولی هستن که بعد کشور رو فرار بکنن، بزنن برن. Guess who are the people first in line of being attacked? The so-called military and paramilitary forces who are in place. به خاطر اینکه اگر این اتفاق بیفته، اگر که این اتفاق بیفته، تمام این نظامی‌ها خودشون قربانی خواهند شد. و این نظامی‌ها واقعا دلشون می‌خواد این رژیم رو حمایت بکنن یا به خاطر این رژیم قربانی بشن اگر که یک حمله نظامی اتفاق بیفته. من میخوام که بفهمی که این رژیم توانایی چه کاری رو داره، بلکه من میخوام که ایدئولوژی اینها، این روانشناختیشون رو بشناسی، این که در ذهنشون چی داره میگذره. اینها نمیخوان بفهمن، نمیتونن بفهمن تغییر چطوری اتفاق میفته. برای همین هست که من میخوام تحلیل ما رو شما بفهمید. این اهمیت حیاتی داره.
به خاطر اینکه اگه نفهمین دیپلماسی و سیاستگذاری باز میرسه به یک سیاستگذاری بد، دوباره یک سناریویی که تا حالا اتفاق افتاده تکرار خواهد شد. برای همین هست میگم بذارید مردم ایران و دنیای آزاد سرانجام تکلیف این رژیم رو یک بار برای همیشه مشخص کنن. به خاطر زمان من میخوام یک سوال ازتون بپرسم، بعد از شما هم خواهم خواست که سوالاتون رو بپرسید. مارک دوبلین همکار من اینجا در FTD یک پادکستی با شما درست کرد و صحبت کرد، با شما مصاحبه کرد. میشه لطفاً بگین که دولتی که شما در ذهن دارین و حکومتی که شما در ذهن دارین چطوری هست؟ من همیشه گفتم که چیزی که مهم هست برای من اینه که مردم ایران تصمیم بگیرن و این باید در یک ساختار قانون اساسی اتفاق بیفته. من طرف هیچ ساختار سیاسی رو نمیخوام بگیرم، ولی ما ساختارهای موفقی رو دیدیم که اتفاق افتاده، مثل پادشاهی که در ژاپن هست یا در بریتانیا یا در سوئد، یا جمهوری هایی که بسیار موفق هست در کشورهای مختلف. آنچه که مردم اتفاق خواهند کرد به هر حال باید ببینیم که چه است. آیا یک جمهوری رو مثل اسرائیل میخوایم، مثل آمریکا میخوایم، که یا یک جمهوری که رئیس جمهورش مثل یک پادشاه هست، یا نخست وزیر مثلا کارهای اساسی رو انجام خواهد داد، یا یک پادشاهی که در نتیجه در نهایت وقتی که ما صحبت میکنیم درباره حکمرانی آینده و حکومت آینده صحبت میکنیم، باید اصول اساسی جهانی رعایت بکنه و مردم اون رو انتخاب بکنن و البته که باید بر اساس قوانین جهانی حقوق بشر باشه و سرانجام به همه تبعیض‌هایی که داره اتفاق میفته پایان بده و قوانین و همه ساختار حکمرانی و حکومت در اختیار مردم باشه. و این اتفاقی هست، یک پروسه‌ای هست که در دوران گذار اتفاق خواهد افتاد. ولی ما از الان تا زمان سقوط رژیم رو میدونیم چه اتفاقی میفته. از زمان سقوط رژیم ما یک نیاز داریم که برای دوران گذار هم برنامه داشته باشیم که تا مجلس قانونگذاری، قانون اساسی، مجلس مؤسسان تأسیس بشه. این مجلس مؤسسان در واقع جمعی خواهد بود، اتحادی خواهد بود از افرادی که به سکولار دموکراسی در واقع اعتقاد دارن، چه پادشاهی خواه و چه جمهوری خواه. We also believe in the principles of human rights that has to be part and parcel of what we're doing. We believe in a secular democratic system. ما باور داریم به سکولار دموکراسی. On this you will find that the great majority of بخش بزرگی از مردمی که به سکولار دموکراسی اعتقاد دارند. البته که ما به نظرهای مختلفی ممکن هستش اعتقاد داشته باشیم، ولی این موقعی هستش که ما باید کنار هم باشیم و تنها جایی که این گفتگو باید انجام بشه در مورد ساختار آینده این نظام یه همچین مجلسی هست. ما به عنوان کسانی که سکولار دموکرات هستیم باید مطمئن باشیم که این پروسه‌ای که به آن آرزویی که داریم میرسه این هستش که در دوران گذار در واقع اتفاق بیفته. جمهوری خواه و مشروطه خواه، چپ و راست باید با هم همکاری بکنن که به اونجا برسیم. آنچه که مردم خواهند خواست پای صندوق انتخابات مشخص خواهد شد. آنچه که مردم خواهند خواست تنها راهی که میتونیم بفهمیم چه هستش پای صندوق رای اتفاق خواهد افتاد و مردم خواهند فهمید. ما مخالف آنچه هستیم که امروز در ایران اتفاق میفته. یک نفر درست برخلاف آنچه که مردم میخوان داره تصمیم میگیره.
این در واقع روح کارزار ما هستش و روح همکاری ما هستش. و وقتی که نگاه میکنیم به آنچه که داره در ایران اتفاق میفته، این روز به روز دستیافتنی تر هستش. در 46 سال گذشته این بسیار بسیار آنچه که در ایران داره اتفاق میفته بسیار بسیار نادر هستش. سرانجام مردم ایران با هم متحد هستند و میدونن که چی میخوان. من هیچ وقت چنین میزان اتحاد میان مردم ایران در داخل ایران ندیده بودم. در طول چند هفته گذشته به ویژه این اتحاد بسیار بسیار دیدنی بوده. آنچه که در زمان جشن نوروز اتفاق افتاد بین مردم و مردم سعی کردن با هم متحد بشن و بلند و یک صدا بگن ما این رژیم رو نمیخوایم و اینها ما رو نمایندگی نمیکنن. بریم سراغ سوالایی که شما دارید در داخل سالن. بسیار سپاسگزارم شاهزاده رضا پهلوی. Sorry. This is Samira Qarai from Iran International. Got it. Thank you so much. Prince من یه سوال از شما داشتم. آنچه که در منطقه داره اتفاق میفته، بی‌ثباتی و تنشی که در منطقه وجود داره به ویژه میان ایالات متحده و جمهوری اسلامی در طول چند روز گذشته بسیار تشدید شده و شاید بیش از همیشه ما نزدیک هستیم به یک جنگ تمام عیار. شما حستون چه هست و نظرتون در مورد آرایش نظامی که در منطقه به وجود آمده چه هستش؟ و میخواستم بپرسم که با ارزیابی سیاسی شما از آنچه که داره در منطقه اتفاق میفته چه هستش و چه حسی دارید؟ بسیار سپاسگزارم از سوالی که پرسیدید. من در طول 2 دهه گذشته همش دارم میگم که ما نباید از یک دیپلماسی شکست خورده به جنگ نظامی برسیم. هیچ کس جنگ نظامی نمیخواد، روی نظامی نمیخواد، کار نمیکنه. نمیخواین که داشته باشین یک روی نظامی. شما تنها با یک گزینه سوم هستید و باید روبرو هستید و باید روش حساب بکنید و اون هم قدرت مردم هست برای اینکه مقابله بکنید با سناریوی جنگ. دولت گذشته آمریکا و متحدان اروپاییش همیشه گیر کرده بودن با این ایده که باید حتما با دیپلماسی با رژیم روبرو بشیم و پیش بریم که جنگ نشه، ولی هیچ وقت فکر نکردن در مورد یک گزینه سوم به عنوان یک راه حل آلترناتیو مردم. این سیاست چماق و هویج که همیشه در طول این سالها به کار گرفته شده، خب دیدیم چی شد. من همیشه فکر می‌کنم سناریویی که ایران را عوض خواهد کرد گزینه سوم خواهد بود، به خاطر اینکه راه حل مردم ایران هستند. ولی هیچ وقت به حساب نشدن، هیچ وقت به شمار نیومدن. یک پنجره کوچک، یک دریچه کوچک روبروی ما هست. از زمان آنچه که در میان حماس و اسرائیل اتفاقات در 7 اکتبر و آنچه که رژیم اسلامی و نیروهای نیابتیش انجام دادن، یعنی حماس، با آنچه که به دنبال سقوط بشار اسد در سوریه اتفاق افتاد، رژیم اسلامی روز به روز ایزوله تر شده. این یک دریچه بسیار بسیار استثنایی هست برای اینکه ما سیاست فشارهای حداکثری و حمایت حداکثری از مردم ایران رو پی بگیریم برای که رژیم رو به زانو در بیاریم. ما نباید نگران، اگر این کار رو بکنیم دیگه لازم نیست نگران یک جنگ نظامی تمام عیار باشیم. در چنین شرایطی هست که دیگه اسرائیل نباید نگرانی باشه که تا کی باید منتظر باشه بشینه که رژیم که به جمهوری اسلامی حمله بکنه. تا زمانی که ما فکر نکنیم که به گزینه دیگه‌ای به جز دیپلماسی با این رژیم یا حمله نظامی فکر کنیم، شرایط همینطوری خواهد بود. ولی من فکر می‌کنم که این بار بیایم راه حل رو مردم ایران بگذاریم و اونها رو کمک بکنیم که بتونن این مشکل رو برای همه ما حل بکنن.
is going to work hand in glove with the strategy that we're proposing. من اعتقاد دارم که شرایط و این دیپلماسی تغییر خواهد کرد، شرایط سیاسی تغییر خواهد کرد اگر که این دولت تصمیم بگیره آنچه که ما داریم بهش پیشنهاد میکنیم رو بپذیره، یعنی راه حل مردم ایران باشن. But I think it would be historically criminal not to give the Iranian people من a chance. قلباً فکر میکنم شما در تاریخ به عنوان جنایتکار دیده خواهید شد اگر این کمک رو، این حق رو به مردم ایران ندید که مشکلشون رو حل بکنن. 46 years have yet to be given to the Iranian people. مردم ایران در طول 40 سال گذشته هیچ وقت این فرصت بهشون داده نشد که مشکل رو خودشون حل بکنن. چیزی که دارم میگم اینه که به مردم ایران این شانس رو بدین که این رژیم رو تموم بکنن کارش رو. But if we were to fail, you always have those options. But jumping straight from diplomacy اگر که این دیپلماسی، اگه این پیشنهاد ما کار نکرد بعد ببینیم چی میشه، ولی من فکر نمی کنم که این اتفاق will بیفته. only add insult to injury. Another question back there? Thank you, and thank you, Your Highness. My name is Timothy Nerozzi with the Washington Examiner. والا ازت تشکر میکنم. من از واشنگتن اگزامینر با شما صحبت میکنم. شما از یک رژیمی صحبت میکنید که سیاست و مذهب رو از هم جدا بکنه. اگر که در یک پادشاهی آینده ایران باشه، من میخواستم بدونم که مذهب نقشش در این پادشاهی چه خواهد بود. به نظر من جدا از این که ما یک ساختار جمهوری داشته باشیم یا پادشاهی، من فکر میکنم که در هر کشوری که شما جدای دین از سیاست داشته باشید، یعنی که در اون کشور شما آزادی مذهبی خواهیم داشت. مذهب اتفاقاً جایگاه مقدسش رو بیشتر حفظ خواهد کرد. و مثلا شما اینجا در آمریکا هر چی که دلتون میخواد میتونید صلیب به خودتون بندازین، میتونید علائم مذهب یهودی رو داشته باشید، هر کاری که دلتون میخواد میتونید بکنید، به خاطر که اینجا سکولار هستش. من اگه فکر میکنم اگر واقعا ما اعتقاد به آزادی مذهب داریم و اگر اعتقاد واقعی داریم به آزادی این حق برای مردم که هر کس رو دوست دارن بپذیرن، در نتیجه من فکر نمی کنم که هیچ مذهبی رو نباید رسمی کرد برای کشور. اسلام یا مسیحیت یا زرتشتی فرقی نمیکنه. اگر که ما به یک از این مذاهب بچسبیم، پس حق کسانی که به هیچ مذهبی اعتقاد ندارن چه خواهد شد؟ من فکر می‌کنم که هیچ مذهبی نباید در مرکز توجه سیاسی باشه، به خاطر اینکه وقت فرض بکنید اگر که شما وقت باید برین دنبال مذهبی که حداکثر مردم دارن، اون وقت ممکنه که حق اقلیت رو شما زیر پا بگذارین. من فکر می‌کنم در نهایت در هر کشور قانونمندی این قانونمداری هست که در واقع راه حل هستش و همه ما رو محافظت خواهد کرد. مردم ایران چه به خاطر اتفاقاتی که افتاده از مذهب خارج شدن یا به خاطر لجبازی با رژیم در واقع دارن مذهب رو به گوشه‌ای میاندازن، به خاطر اینکه میخوان با این رژیم مقابله بکنن. در واقع این رژیم باعث شده که مذهب این بلا سرش بیاد. این حق شماست، حق قانونی شماست که انتخاب بکنید چه مذهبی داشته باشید یا اصلا مذهب داشته باشید یا نداشته باشید. این به هیچ کس ربطی نداره که از کسی دیگه بپرسه به چه چیزی اعتقاد داری. من جرئت ندارم، من این اجازه رو به خودم نمیدم از کسی بپرسم چه مذهبی رو دنبال میکنه، تا اونجایی که ما زیر چتر یک قانون که داریم و رفتار بکنیم، در واقع قانون مداری هست که ما رو محافظت و نگهداری خواهد کرد. من فکر می‌کنم نسل امروز بسیار بسیار پخته تر هستن و این پیچیدگی رو که داریم در موردش صحبت می‌کنیم می‌فهمن. فرای از ساختاری که کشور در آینده خواهد داشت، پادشاهی یا جمهوری،
من فکر میکنم اون کشور باید در واقع تحمل کردن رو بپذیره و به رنگارنگی و به عقاید مختلف در واقع به تفاوت‌ها احترام بذاره. من فکر می‌کنم بسیاری از کشورهای غربی برای اینکه به اینجایی برسن که امروز رسیدن سالها طول کشیده. من فکر می‌کنم که برای ایران دو سده طول نخواهد کشید، بسیار سریع خواهد بود. من همیشه پرسیدم چرا باید یک انسان برای اینکه موفق بشه، برای اینکه تبعیض علیهش قائل نشن، از ایران فرار بکنه به خاطر اینکه مذهب متفاوتی داشته، که بره به سوئد یا مثلا به فرانسه که اونجا بتونن به مذهب خودشون در واقع بپردازن و مذهب خودشون رو اونطور که دوست دارن بپرستن. من میگم ما یک کشوری باید داشته باشیم که هیچ انسانی لازم نباشه فرار بکنه که بتونه عقیده‌ای داشته باشه یا مذهب خاصی داشته باشه. من فکر میکنم همه باید زیر چتر قانون با هم برابر باشیم و به قانون تکیه بکنیم برای اینکه از حقوق ما دفاع بکنه. من میگم آنچه که شما در امروز در آمریکا دارید، من میخوام در تبریز و اصفهان و تهران هم داشته باشم. من همیشه میگم که به مردم، به هموطنانم و میهنانم میگم اگر که ما میخوایم آن زندگی، آن ساختاری که در غرب وجود داره، آزادی که وجود داره رو داشته باشیم، باید دقیقاً اون مکانیزم رو در کشور خودمون پیاده بکنیم. من فکر کنم این مسئله پیچیده‌ای هستش ولی الان ما بسیار نزدیک هستیم. مهنوش پورزیایی هستم از بخش فارسی BBC. من سوالی که داشتم در مورد این مسئله ریزش ها هست، به ویژه در میان مقامات ارشد جمهوری اسلامی که بسیار اهمیت داره در سقوط دیکتاتورهای مختلف در نقاط مختلف جهان، ولی در برخی از نقاط جهان باعث شده که در واقع یک ساختار نظامی به اون کشور حاکم بشه، یک جور کودتای نظامی اتفاق بیفته. kind of goes to the talking about the alignment of stars as you mentioned now that you're proposing حالا که شما دارین به حمایت حداکثری مردم ایران اشاره می‌کنید و از دولت آمریکا می‌خواین، میدونیم که دولت آمریکا پخش برنامه‌های صدای آمریکا و رادیو فردا رو قطع کرده که به مردم ایران امکان دسترسی به اطلاعات آزاد میدادن. همینطور گروه‌های مختلفی که منابع مالی دریافت میکردن پولاشون رو قطع کرده. و حتی بخشی از دولت آمریکا میگه به ما ربطی نداره که بریم دنبال اینکه دموکراسی در ایران در نقاط مختلف جهان بسازیم. شما چطوری میخواین با این چالش‌ها روبرو بشین؟ من میخواستم در بخش اول سوالتون، فکر میکنم البته یک بیانیه شما دادید بیشتر از این که سوال بپرسید خانم پورزیایی. دقیقاً وقتی من میگم حمایت حداکثری چرا اهمیت داره، دلیلش اینه که ممکنه که این اتفاق بیفته که یه بخشایی از نیروهای نظامی یا شبه نظامی برن به سمت یک کودتای نظامی، یا ممکنه یه بخشای مذهبی رژیم اونا قدرت رو بگیرن و ممکنه برای چند دهه ما یک رژیم مثل پینوشه داشته باشیم و دقیقاً من به خاطر همین هست که من میگم که جامعه مدنی رو باید حمایت کرد، باید اتحادیه ها رو حمایت کرد، صنوف مختلف، اصناف مختلف رو حمایت کرد. ولی اگر که ما صحبت نکنیم که چطور این بنیادهای دموکراتیک رو در ایران حمایت نکنیم، دقیقاً من همین رو دارم میگم که بریم اینا رو حمایت بکنیم که به اونجا نرسیم. به خاطر اینکه کسانی که اعتقاد به دموکراسی دارن که نمیرن در ایران دیکتاتوری بیارن. اگر
funding. Look, در مورد این منابع مالی که گفتین و فاندها، zero-sum game of either you do it or you not do it. But I think that has to be correctly identified. من فکر می‌کنم که باید اینطوری باشه که کدوم ارگانیزیشن ها و سازمان ها باید این پول ها رو بگیرن که بتونن واقعا کار بکنن، نه که به یک بیزنس و تجارت پر نون و آب و بسیار بسیار پولدار تبدیل بشه براشون. من فکر میکنم که قطع کردن پولها به خاطر اینکه پولها را قطع بکنن همینطوری به درد نمیخوره، ولی همینطوری پول بدن به هر کس و هر جو، اینها اینم برای من به نظر من خوب نیستش. من فکر می‌کنم اونایی که کسایی که پول میگیرن بدون که کاری رو انجام بدن یا اون هدفهایی که قرار بود انجام بدن انجام ندن، خب قطع کردن پول اونها خوبه، همینطور برن پول بگیرن که چی بشه. والا حضرت بسیار سپاسگزارم از اینکه اینجا تشریف داشتید و با ما صحبت کردید، وقتتون رو به ما دادید. بینندگان عزیز، داریم تماشا می‌کنیم نشست حمایت حداکثری رو که در واشنگتن دی سی برگزار میشه، بنیاد دفاع از دموکراسی و اتحاد ملی برای دموکراسی ایران.